به نظر میاد نگرانی. لطفاً غمتو پنهون نکن، من برادرتم. پدر، حتما براش سوء تفاهمی پیش اومده. مثلا چه سوء تفاهمی؟ من نمیدونم. فکر کنم یه چیزی رو ازم پنهون میکنین. چی شده عزیزم؟ ببین قبلا هم بهت گفتم هر وقت مشکلی داشتی با من در میون بذار. آره، درسته که من برادر ناتنیم، اما پدرمون یکیه. ما همخونه همیم. چی شده؟ کسی چیزی بهت گفته؟